چه جواب تلفنای منو نمیدی؟ تو اینجا چه گویی میخوری؟ یه مغازه؟ چرا از شبی که باکرگی معظم گرفتی و آبرومو بردی جوابمو نمیدی؟ من همه زندگی و علاقمو به پات گذاشتم. جمع کن بابا خودتو. نمیومدی. خودت هم دوست داشتی. بعدشم چیزی که زیاده دکتره. پولشو میدم برام بشه بهترین دکتر بدون. خدا ازت نگذره. چی؟ 3 تا دونه 10,000 3 تا دونه 10,000 تومانی دادی به دختره، میگی برو پیش بهترین دکتر بده واسه پردت رو بدوزن. چون با اون پول فقط میشه یه منگنه بزنن واسه کستخاره ولخرج. خدا شاده پول نفسوزنش هم نمیشه. الهی بگردم اون دختر بنده خدا واسه تو سرشو گذاشت ولی تو 30,000 ولی تو 30,000 تومان بهش، اونم پول دخت و دوزش. خدا شاده با 30,000 تومان تهش بتونی یه تنظیم باد بزن. نه به قرآن اصلا کلیده. خدا شاده من فکر کنم کلیده اسراره، آخرش اضافه پسر پرداش باره میشه. 30,000 تومان دادی میگی برو خودتو بده. خدا شاده پول اسنپش هم نیست.